اعتراض تعدادی از چهره‌های سرشناس به کمکاری در کمک به زلزله زدگان با واکنش روزنامه کیهان مواجه شده. به نوشته این روزنامه، جماعتی در خانه‌های گرم و تفریگاه‌های دلنشین نشستند و غر زدن به زمین و زمان را بر همت و کار و خدمت ترجیح دادند. جماعت بی‌هنری که از قضای روزگار اسمشان در صف هنرمندان و مشاهیر ثبت شده و نسبتی با خوبان آن جماعت ندارند. گروهی به اربعین حسینی و پیاده‌روی مردم گیر دادند و بدون آنکه بفهمند چه می‌گویند، از گسیل امکانات برای اربعین و نبود امکانات برای زلزله‌زده‌ها گلایه کردند. بندگان خدا نمی‌دانند اربعین چیست و همه چیز را از روی کاناپه اتاقشان تحلیل می‌کنند، وگرنه می‌فهمیدند که مراسم پرشکوه اربعین به همت مردم خونگرم و کریم عراق برپا می شود و سهم ایران در آن مراسم بسیار حداقل و ناچیز است. اما بیخبری باعث شد آن جماعت بدترین توهین ها را به اربعین و راهیان اربعین روا دارند. آنهایی در لحظه برو پوری. موضوع مسکن مهر هم همان دروغی که نخستین بار اسحاق جهانگیری بدون هیچ ابا و حیایی در گرم و گرم داغ مردم مطرح کرد، اوج همت و سوژه سلبریتی ها شده. آنها که طبق معمول از هیچ چیز خبر ندارند، شروع به مرثیه سرایی برای چیزی کردند که وجود خارجی نداشت و وقتی مدیر مسکن و شهرسازی کرمانشاه از کشته شدن تنها دو نفر در مسکن مهر خبر داد، ناگهان لال شدند و حتی از مردم عذرخواهی هم نکردند. در یک نمونه عجیب، محسن تنابنده مسکن مهر را با طویله مقایسه کرد و با این کار به مردم داغدار و بی‌بضاعتی که به درآمدهای هنگفت تلویزیونی دسترسی ندارند و مجبورند در خانه‌های ارزان قیمت و کوچک زندگی کنند توهین کرد. مهناز افشار با پیش کشیدن نیازهای بهداشتی بانوان زلزله زده از اینکه بیان و ارسال این نیازها خجالت ندارد حرف زد و به دیگران حمله کرد. این در حالی بود که سیل کمک‌های مردمی به مناطق آسیب دیده راهی بود و معلوم نبود این شخص از چه چیزی سخن می‌گوید. در این بین رامبد جوان هم عنان اختیار را از دست داد و با انتشار یک ویدیو ضمن بیان اینکه همکنون در تورنتوی کانادا به سر می‌برد، به اظهار همدردی با زلزله زدگان و تاکید بر کمک به آنها پرداخت و در آخر اینطور گفت که نمی‌دونم کی قراره که آدم‌های بی‌مسئولیت توی ایران جواب پس بدن. رامبد جوان البته نگفت از تورنتو کدوم آدم بی‌مسئولیت رو دیده و عصبانی شده، چون اینجا سربازی داریم که 48 ساعت از زیر آوار جنازه در می‌آورده. گریان گریانم امکار ساعتا لم کردستانم دوین حالب تو کرکو کشنگم امروشین گری بکر ماشانم حتا که خوشکم میشی در وفا با قصر شیرین یادر بدیفا حتا که خوشکم میشی در وفا با قصر شیرین یادر بدیفا